امروز بدون فوت وقت میخوام در مورد یک روستا صحبت کنم که به باور خیلیا زبانشون ریشه در ایران باستان داره و همچنین مردم این روستا یکی از عجیب ترین دینهای ایران رو دارن. دینی جالب و قابل احترام. پس تو قسمت اول ویدیو در مورد روستا و زبانشون صحبت میکنیم و تو قسمت دوم از دینشون. این روستا تو بخش مرکزی شهرستان دالاهو تو استان کرمانشاهه. مردمش کرد هستن و به زبان کردی هورامی صحبت میکنن. زرده به خاطر بارگاه‌های شخصیت‌های مقدس یاراسانی که داره از اماکن مقدس این آیین محسوب میشه. حالا گفتیم که زبان کردی هورامی. این زبان یکی از لهجه‌های کردیه که بیشتر در مناطق غرب ایران مثل روستای زرده استفاده میشه. زبان کردی هورامی رو یه سریا به ساسانیان نسبت میدن. به این دلیل که بعضی از ویژگی‌های زبان این لهجه مشابه زبان‌های ایران باستانه، به ویژه زبان پارسی میانه یا پهلوی ساسانی. بعضی از زبانشناسان بر این باورند که زبان هورامی در واقع بازماندهی از زبانهای دوره ساسانی که تو منطقه غرب ایران صحبت می شده. همچنین هورامی ویژگی هایی داره که در زبانهای دیگه کردی کمتر دیده میشه و این میتونه نشونه ای از قدیمی بودن این زبان داشته باشه. به همین خاطر برخی این زبان رو به دوران ساسانیان و حتی قبل از اون نسبت میدن، چون بخشایی از این زبان هنوز نشانه هایی از زبان پارسی باستان و پهلوی داره که در دوره ساسانیان رایج بوده. روستای زرده حدود 40 کیلومتر از کرنده‌غرب فاصله داره. قبل از سال 1355 اهالی روستا تو یک نقطه به اسم زرده زندگی میکردن که دورش باغات بود. بعد یک گروه باستانشناسی اومدن و اولین خونه رو تو منطقه بان گنبد ساختن. با زیاد شدن جمعیت جوانها به این منطقه جدید نقل مکان کردن و الان روستا به دو بخش زرده و بان گنبد تقسیم شده که بیشتر مردم تو این منطقه جدید یعنی بان گنبد زندگی میکنن. مردم روستای زرده پیرو آیین اهل حق یا یاراسان هستن و زیارتگاه‌های معروفی مثل بابا یادگار، داوود، سید درویش و حتی چشم قسلان یا همون حوض کوثر که خیلی معروفه کنار همین روستاست. از نظر تاریخی زرده خیلی قدیمیه و به دوران اشکانیان و ساسانیان میرسه. قلعه یزدگرد و آثار تاریخی اطرافش نشون میده که این نظر درسته. همچنین کوه شاهنشین که شمال غرب روستا قرار داره از نظر استراتژیک نقطه قوت ایرانه، چون از اونجا میشه به دشت ذهاب، قصر شیرین و مرز ایران و عراق تسلط داشت. آب آشامیدن این روستا از چشمه قسلان که تو دل کوه دالاهو قرار داره تامین میشه. میدونیم که این چشمه یک مکان خیلی مقدسه، مخصوصا برای یاراسان. اما بریم چند مکان دیدنی روستا رو ببینیم. روستای زرده قدمت زیادی داره و پر از آثار تاریخی و باستانیه. چندین زیارتگاه هم توش هست. حالا چند تا از جاذبه‌هاشو معرفی میکنم. اولیش قلعه یزدگرد سومه که از دوران ساسانی به جا مونده و روی تپه‌ای بلند تو شرق روستای زرده قرار گرفته. این بنا 3 طبقه داشته که 2 تاش کامل خراب شده و فقط یکیش مونده. اما گفتیم زیارتگاه بابا یادگار. این زیارتگاه از مهمترین زیارتگاه‌های یاراسانه. بابا یادگار لقبش سید احمده که سال 761 قمری به دنیا اومده. این زیارتگاه تو شمال شرقی روستای زرده در دامنه کوه دالاهو قرار گرفته. اطرافش هم زیارتگاه‌های چلتن، کانی شفا، هفتن، چشم قسلان، چشم خانی و سید درویش هست. یه بنای عجیب غریب دیگه تو این روستا بنای شهربانوه. بنای شهربانو توی تنگهی نزدیک زیارتگاه داوود بین راه روستای زرده و زیارتگاه بابا یادگار ساخته شده. مسیرش سخته و فقط کوهنوردان حرفه‌ای میتونن اونجا برن. یکی دیگه از جای دیدنی این روستا قلعه داوره که مربوط میشه به اواخر دوره اشکانیان و اوایل دوره ساسانیان. اما یک اتفاق تراژیک تو این روستا افتاده. اونم بمباران شیمیایی روستای زرده بوده. تو 31 تیر سال 1367 چند روز بعد از اعلام آتشبس و پذیرش قطعنامه 598 از سوی ایران، روستای زرده توسط 5 بمب‌افکن عراقی که بمب‌های شیمیایی حمل می‌کردن مورد حمله قرار گرفت. تو این حمله 275 نفر از مردم که برای جشن مذهبی در بارگاه حضرت داوود و حضرت بابا یادگار جمع شده بودند جان باختند. 1146 نفر هم زخمی یا به خاطر استنشاق گازهای سمی دچار حوادث شدند. چون روز حمله روز جشن مذهبی بود، علاوه بر مردم روستا
افراد زیادی از روستاهای دیگه هم برای این مراسم و نیایش به زرده اومده بودن. میگن جمعیت روستا تو اون روز 1700 نفر بوده. تعدادی از بمب‌ها در انتهای روستا فرود میاد و یکی از بمب‌ها روی چشمه آب روستا میفته و کسانی که از این آب استفاده کردن دچار عوارض شدیدی شدن. علاوه بر زرده، روستاهای دیگه هم آسیب‌های زیادی دیدن که اینجا جا داره از فیلم زیر درخت گردو یاد کنم. فیلمی بسیار بسیار زیبا با بازی پیمان معادی و مهران مدیری که پیشنهاد میکنم ببینیدش. البته احتمالاً وقتی ببینید تا 1-2 هفته حالتون بد بشه. بگذاریم. اما یک روز ملی هم داره این منطقه، روز ملی دالاهو. اما 31 تیر ماه به عنوان سالگرد بمباران شیمیایی روستای زرده تو تقویم ایران به عنوان روز ملی دالاهو شناخته میشه. یاراسان یا همون اهل حق یه جور آیین مذهبی و عرفانیه که یه سری اعتقادات و مراسم خاص خودشون رو دارن. پیروان این آیین بیشتر بین اقوام کرد، لور و ترک پیدا میشه و تو مناطقی مثل کرمانشاه، لرستان، آذربایجان شرقی، زنجان، همدان و حتی تهران زندگی میکنن. خارج از ایران هم تو کشورهای مثل ترکیه، عراق، افغانستان و سوریه حضور دارن. آیین حق یا همون آیین حقیقت اسم دیگه یاراسانه که بعضی جاها بهش دین حقیقت هم میگن. به پیروان این آیین یار میگن و واسه همین به کل این آیین یارستان یا یارسان میگن. تاریخ پیدایش این آیین یا دین دقیق معلوم نیست و دیدگاه‌های مختلفی راجبش وجود داره. مثلا گفته شده که این مسلک ریشه‌ای در آیین‌های باستانی ایران مثل زرتشتی و مانوی داره. از طرف دیگه هم میگن با ایزدی‌ها مرتبطه. همچنین با اسلام و مسیحیت هم اشتراکاتی داره. در رابطه با قدمتش صفیزاده میگه که این مسلک از همون اول یعنی از ازل بوده. یا یه سری دیگه معتقدن که این آیین تو قرن دوم هجری توسط یه فرد به اسم بهلول و یارانش شکل گرفته. اینا اومدن یه جورایی از همه ادیان بهره بردن و این آیین رو تشکیل دادن. حتی از تفکرات فرقه های تندرو بعد از اسلام هم چیزایی وام گرفتن و هستن کسایی که باور دارن اصلا پیدایش یارسان یه جور مقاومت بوده در برابر حمله اعراب. نورعلی اللهی تو کتاب برهان الحق میگه یارسان وابسته به شیعه اثناعشریه، یعنی یه جورایی خودش رو نزدیک به شیعیان جعفری میدونه، ولی اینا تفاوت‌های خاصی هم دارن. اما بیشتر میگن این آیین از قرن اول تا دهم کم کم شکل گرفته و تو قرن هفتم و هشتم یه بزرگی به اسم سلطان اسحاق اومده و کل این آیین رو گسترش داده که حالا داستانش رو جلوتر میگیم خدمتتون. پس یه جمع‌بندی کنیم. میگن که پیروان یارسان تأثیرات مختلفی از دینها و آیین‌های دیگه گرفته و کل این عقاید از حدود قرن دوم هجری وجود داشته و این عقاید خیلی پنهانی و فقط بین پیروان خاصشون دست به دست شده و اومده جلو. این چیزا رو یه فردی به اسم بهلول مادی و یارانش شروع کرده و همه چی کاملا سینه به سینه منتقل می شده تا اینکه تو قرن هفتم و هشتم این اسرار کم کم قانونمند شده و برای پیروان یارسان علنی تر شده. اینجا سلطان اسحاق خیلی نقشش پررنگ میشه. این فرد این عقاید رو مرتب و به پیروان یارسان ابلاغ میکنه. در واقع اون باعث میشه یارسان به شکل رسمی تر شناخته بشه. واسه همین خیلی ها سلطان اسحاق رو بنیانگذار یارسان میدونن. یارسانی ها به 12 امام شیعه اعتقاد دارن و میگن شریعت های قبلی مخصوصا اسلام همشون حق هستن. حتی یه جایی یکی از بزرگانشون به اسم گوشچی اغلی گفته خدا 4 کتاب فرستاده که همشون پیش ماست. یه چیز جالبی که میگن اینه که قرآن اصلی 32 جز داشته و قرآنی که الان دست ما 30 جزئه. این 30 جزئی که ما میخونیم رو میگن فرع دین، ولی اون 2 جزئی که کمه اصل و اساس قرآن بوده و پر از رازهای مخفیه که فقط حضرت محمد میدونسته. بعدش میگن امام شیعیان اون رازها رو حفظ کرده و اسمشو گذاشته فرقان و داده به امام مهدی. یارسانی ها مثل قلات شیعه، یعنی کسایی که
غلو میکنن تو باورشون یا یه مقدار افراطیان، اعتقاد دارن که خدا تو وجود انسانها ظهور میکنه و علیرغم باور عامه ظهور خدا فقط محدود به حضرت علی نشده و میتونه تو آدمای دیگه هم تجلی کنه. اونا همچنین باور دارن که همه چیز به نوعی یه بخشی از وجود خداست. در مورد مرگ و زندگی هم یارسانی ها به تناسخ معتقدن، یعنی میگن روح آدم بعد از مرگ 1001 بار توی بدنهای مختلف میچرخه تا وقتی که از پردیور، همون مکان مقدسشون، عبور کنه. ولی این عبور فقط برای آدمای خوب ممکنه. آدمای بد نمیتونن عبور کنن و میافتن تو دوزخ. یه عقیده دیگه شون هم اینه که قبل از آخرالزمان یه سری جنگ‌های خیلی بزرگ و وحشتناک اتفاق میفته. اون موقع حضرت علی علیه السلام که به نظرشون برترین تجلی خداست میاد و همه چی رو درست میکنه. بعدش هم میگن همه چی میشه دین اهل حق و در نهایت سلطان اسحاق که در موردش صحبت کردیم میشه رئیس کل دنیا. اما یه یارستان باید چه خصوصیاتی داشته باشه؟ سلطان اسحاق گفته که برای اینکه کسی بخواد جزو یارستان باشه باید 2 تا شرط رو قبول کنه. اول اینکه باید اعتقاد داشته باشه که حق همیشه است، دوم اینکه خداوند در همه جا حاضر و آگاه. بعد برای اینکه کسی واقعا معنوی بشه باید سرسپرده بشه، یعنی باید توی یک مراسم با حضور یک پیر که مسئول هدایت معنوی افراده و یک دلیل که نشونه‌ای برای پیوستن به آینه شرکت کنه و خودش رو تسلیم آموزه ها و راهنمودهای پیر کنه. یارسان ها به این توجه دارن که نگاه شهوانی به نامحرم حتی غیر از اهل حق حرامه. از طرفی استعمال دخانیات مثل سیگار کشیدن هم به طور کلی برای یارسان درست نیست، گرچه که گفته میشه فقط تو بعضی از خاندان ها این عقاید وجود داره. دیگه اینکه مثلا مصرف شراب و الکل هم به شدت تو این آیین حرام اعلام شده. از خصوصیات جالب دیگه شون اینه که وقتی یارسان ها همدیگر رو میبینن به جای اینکه بگن سلام میگن یا علی. همچنین تو شب نوروز یعنی آغاز سال نو، یارسان روی پشت بوم آتش روشن میکنن که یک رسم قدیمی و نمادین برای این جشن محسوب میشه. همچنین وقتی یه اهل حق فوت میکنه تو شب اول مرگش روی قبرش آتش روشن میکنن. میگن برای اهل حق تراشیدن یا حتی کوتاه کردن سیبیل یک گناه بزرگ به حساب میاد. به جایی هم که جمع میشن و مراسم و آداب دینیشون رو انجام میدن میگن جمعخانه. در رابطه با خلقیات اهل حق باید بگیم که اونا هیچ وقت به تنهایی زندگی نمیکنن و از عزلت نشینی و چله نشینی یعنی دوری از جامعه دوری میکنن. در مورد یارسان قبلا جزئی تر صحبت کردیم، لینکشو میذارم این بالا، اگر دوست داشتین بریم ببینید.